تو غلط کردی. هنوز 2 سال از فوت اون شوهر خدا بیامرزت نگذشته، به فکر شوهر کردنی؟ خب چه اشکالی داره داداشم من؟ خفش دختر پر رو. چتونه نمیذاری کپ مگانو بذارین؟ یه دقیقه اومدم بخوابم ها. داداشم خواستگار دارم چیکار کنم؟ خب برادر من چرا متوجه نیستی؟ این شوهرش کلا 2 سال مرده. اگه الان پاشو دوباره عروسی و دامبول و دینبول را بندازه، دهن مردمو چجوری میخوای ببندی؟ میدونی مردم پشت سرمون چی میگن؟ مگه من آدم نیستم؟ چون شوهرم فوت کرده دیگه حق زندگی ندارم؟ ساکت چه گیس بریده. این پسر خوب تو هیچ از زندگی عقبی، به خاطر اینکه مزخرفات مردم برات مهمن تا زندگی خواهرت. به خاطر مردم حاضر زندگی خواهرت خراب کنی؟ این خواهر گل من، تو سعدی گرمی زندگی چشیدی. اگه فکر میکنی آدم خوبیه بگو با خانواده‌اش بیان جلو. تو هم حق زندگی کردن داری. جلوم یه آلبوم پر از بچگیم و تاپ سرسره است، شلوغ ولی آروم تو عکس.